سلام علیکم، بفرمایید. سلام عرض می‌کنم نصر آقای اللهیاری عزیز. زنده باشی برادر من، خدا عزت و عافیت به شما بده. منم پیام شاد باش میگم نظر شما. این بنده خدا عمری ها نمیدونم چرا بهشون میگیم عمری، اینا بهشون بر میخوره، انگار فوش مثلا بدی داریم بهشون میگیم بابا عمری، ناراحت میشن اینا. این که شما به فرار عمر، ابوبکر اینا خیلی اشاره میکنید، یه روز در فرمایشاتتون خودتون اشاره کردید اهمیت اینا چیه در جنگ ها. خیلی مهمه به نظرم اگر توجه داشته باشن، فقط به خاطر اینکه ما بدمون میاد از عمر نیست. در جنگ ها اساسا نمیشه خیلی این چیزاش معتبرتر جنگ ها، اون نقل هایی که هست نگاه کنید شما متواتر غالبا، و برای کسی که مثلا من میخوام تحقیق کنم بشناسم اینا رو، اولا جنگ موقع سختیه و ایمان درونی افراد نمایان میشه. اگر نفاقی داشته باشن عملکردشون در سختی ها معلوم میشه. و یک کمی این که همه دوست و دشمن تاش اظهار نظر کردن، خیلی نقل زیاده جل کردن، خیلی سخته. اینا اهمیت داره، فقط بحث این نیستش که اونا فکر کنم ما میخوایم مسخره کنیم حالا داریم میگیم، و اینا توجه به این نکته داشته باشن. آیا اللهیاری اجازه میدی من راجع به شبکه زراعت یه نکته هستش بفرمایید بگم؟ من البته بهشون گفتیم یه بار ناراحت شدن، تلفن ما گذاشتن، واقعا دیگه شدن شبکه عمری دیگه، تعارف رو بزن کنار. شما نگاه کنید، خوشحالم یه بار دیدم یه خواهرمون زنگ زد از کرج بهشون و از اینکه جدیدن یه خانومی آوردن میگفت ابوبکر صدیق. یه خانومه خیلی محترمانه گفت میدونی معنی این حرفت یعنی چی؟ شما به عنوان شیعه میگی یعنی شما داری به صدیقه طاهره سلام الله علیها داری توهین میکنی؟ نمیفهمم، من نمیدونم. حالا نه الا به ابوبکر هم صدیق میگن اینا؟ یه برنامه یه چند وقت آوردن چند تا خانم چادری بیان میشینن. بله قشنگ. بنده خدا ابوالقاسمی نمیدونست که این جریان اینجوریه، ولی همینجوری بود میگفت داشت و اون عایشه هم که من راجع به عایشه فقط از آقای قزوینی یه سوال دارم، فقط یه سوال. سال 61 هجری کجا بود عایشه؟ جاش خیلی خالیه تو کربلا. یعنی این تنها سوالی که برام راجع به این زن مونده. چیز دیگه ندارم بخوام در یه چیزم من راجع به قزوینی ایشون من سوال کردم راجع به این که تاکید دارن که زنای عثمان دختران پیامبر صلی الله علیه و سلم بودن. عجب قزوینی حالا به این کارا رسیده؟ لا اله الا الله. راست این؟ به من آدرس خواستم آقای اللهیاری، به من آدرس دقیق ندادم، فقط گفتن شیخ مفید در ارشاد گفته. خود من دارم شیخ مفید، من برام مهمه میخوام بدونم آیا عقیده شیخ مفید این بوده یا اینکه داره تلبیس میشه. من این برام خیلی مهمه. ایشون فرمودن یه جوری گفتن که یعنی آره قالب علما اینجوری معنیش میرسید، اینجوریه. بعضی ها مثل شیخ مثلا یه عقیده دیگه ای داشتن که خواهرزاده های حضرت خدیجه سلام الله علیها بودن، در صورتی که برعکس اصلا این سوالات دیگری ایجاد میکنه وقتی که یه همچین قولی رو شما میپذیرید. بعد گفت نه این قبولش جایی رو خراب میکنه، نه نمیدونم جایی رو آباد میکنه. چرا خراب نمیکنه آباد نمیکنه؟ شما فکر نمیکنی یه خورده مسائل فکر کنید خراب میکنه یا خراب نمیکنه؟ اینو من برام خیلی جای سواله. گفتن که شیخ مفید در ارشاد اینجوریه. حالا من نمیدونم نقل کرده شیخ مفید یا عقیده‌شون چی بوده ایشون میگه. اینو اگر امکان داشت براتون البته این خیلی واضحه، چیزی نیستش که جای سوالی برای کسی باقی داشته باشه. ممنونم از لطفت. خیلی ممنون، خیلی متشکر. ما خیلی متأثر میشیم این خبرها رو میشنویم، خدا شاهده. خیلی متأثر میشم خدا که چرا اینطوری. لا اله الا الله. خاک بسری تا این اندازه، بدبختی تا این اندازه، انحراف تا این اندازه. من تعجب میکنم علمای اصفهان، علمای قم، علمای مشهد، اینها برای چی عالمند؟ اینها به درد کدام روز میخورند؟ اینا برای چی هستند؟ وقتی که اینجوری بدعتها به نام دین خدا از منبر شیعه به نام شیعه بیان می شود، خب اینا چرا بیان نمیدهند؟ چرا یک حرفی نمیزنند؟ چرا چیزی نمیگویند؟ چرا ساکتند؟ خدا شاهد پیش حضرت زهرا سلام الله علیها مسئولند این علمای مشهد، قم، اصفهان. اینا از سفره حضرت زهرا سلام الله علیها که میخورید، صدقه سر اولادش را که میخورید،
همگیتان فربه هم شدید، پولدار هم شدید، صاحب خانه هم شدید، بین مردم اگر یک احترام هم دارید به خاطر حضرت زهرا سلام الله علیها، به خاطر امام عصر علیه السلام. حالا اینجور از منبر شیعه اینجوری انحرافات، اینجوری تحریفات تاریخ را علنا که ضربه بر پیکر تشیع وارد میکنند، میگویند شما چرا ساکت هستید؟ خیلی جای درده، به خدا قسم خیلی جای درده. به همون اندازه که این خزعبلاتی را که اینها به نام شیعه بیان میکنند قلب مرا آنچنان میشکنه، خدا شاهده که مثل این که مصیبت دنیا بر قلب من نازل بشه که من این خبر همچنین را میشنم. و از اون طرف سکوت علما، بی‌پرواهی، لامبالاتی آخوندا. آخر شما را چی میکنن؟ اگر شما اعلامیه بدید صحبت بکنید زندان میبرن. خب زندان برید، اشکال نداره، به خاطر امیرالمؤمنین علیه السلام. شلاق میزنن، اشکال نداره، آدم شلاق میخوره به خاطر حضرت زهرا سلام الله علیها. شاید همونم اجرا نشود، شاید همونم اتفاق نیفتد. حالا اگر اتفاق بیفتد که بعیده، که اگر شما این شبکه‌های ضاله را مورد خطاب قرار بدهید، کسی بله به اون اندازه با شما برخورد بکنه. آخوندا دوستان عزیز، در بین آخوند من قبلا هم گفتم از 1000 نفر 2 نفر درست حسابی پیدا بکنید که عقیدش درست باشه، عملش درست باشه، خیلی خدا را شکر پیدا کنید. 2% نمیگم، از 1000 نفر 2 نفر اگر پیدا شد، بله من که آخوندا را از داخل دیدم، من که میشناسم اینا.